ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. شنونده های ارجمند، با توجه شما محفل ادبی از روی شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی. صدر محفل نظام قاسم. در گفتار پیشین با شنونده های عزیز سر به باغ همیشه بهار اندرز های بزرج مهر فرو کردیم و گل های خوش رنگ و بوی برای دماغ جان خود بیرون آوردیم. شنیدیم که شاه کسرای نوشین روان پیوسته بزمها می آراست و صحبت های جانپرور بزرج مهر می خواست و آن با خیرت از صدف هوش خیش بی‌بها درهای بیرون می آورد که شاه را یزدان پرستر، مردم خواهتر، به عدل و دادتر و دستکشاد و دلکشاتر می کرد. با پند و اندرز و رمز و اشاره زیاد بر پرسش های بخردان بارگاه پاسخها می داد. اینک با این توشه پند و سخن می رویم دنبال دیگر داستان های کهن. گوینده ها حاجی اسماعیل پیر محمد زاده، نظر یزدانی، گلرخسار صفی و عبدالرشید خوجمقلو. داستان محبود دستور نوشین روان. بر این داستان بر سخن ساختم، به محبود دستور پرداختم. میاسای از آموختن یک زمان، ز دانش میفگن دل اندر گمان. چو گویی که وام خرد توختم، همه هرچه بایستم آموختم. یکی نغز بازی کند روزگار، که بنشاندت پیش آموزگار. ز دهقان کنون بشنوین داستان، که برخواند از گفته باستان. چنین گفت موبد که بر تخت عاج، چو کسری کسی نیز ننهاد تاج. بر عزم و به بزم و به پرهیز و داد، چنو کس ندارد ز شاهان بیاد. ز دانندگان دانش آموختی، دلش را ز دانش برافروختی. خور و خواب با موبدان خواستی، همه دل به دانش بیاراستی. برو چون روا شد به دانش سخن، تو ز آموختن هیچ سستی مکن. ندانی چی گویی که دانا شدم، به هر آرزو بر توانا شدم. چو این داستان بشنوی یاد گیر، ز گفتار گوینده دهقان پیر. بپرسیدم از روزگار کهن، ز نوشین روان یاد کرد این سخن. که او را یکی پاک دستور بود، که بیدار دل بود و گنجور بود.
دلی پرخرد داشت و رای درست، ز گیتی جز از نیکنامی نجست. که محبود بود نام آن پاک مغز، روان و دلش پر ز گفتار نغز. دو فرزند بودش چو خورم بهار، همیشه پرستنده شهریار. شهنشاه چون زمزم آراستی، وگر برسمی موبدی خواستی. نخوردی جز از دست محبود چیز، همیمین بودی زان دو فرزند نیز. خورشخانه در خان او داشتی، تنی خویش مهمان او داشتی. دو فرزند او نامور پارسا، خورش آوریدی بری پادشاه. ز محبود بر در بزرگان برشک، همی ریختندی برو بر سرشک. یکی نامور بود زروان بنام، که او را بودی بر دری شاه کام. که هم بود و هم حاجبی شاه بود، فروزنده بزم و درگاه بود. ز محبود و از هر دو فرزند اوی، همه ساله بودی پر از آبروی. همی ساختی تا سری پادشاه، کند تیز در کار آن پارسا. ببد گفت از ایشان ندید ایچ راه، که کردی پرآزار از او جان شاه. خردمند از آن خود که آگاه بود، که او را به درگاه بدخواه بود. ز گفتار و کردار آن شوخ مرد، نشد هیچ محبود را روی زرد. چنان بود که یک روز مردی جهود، ز زروان درم خواست از بهر سود. شد آمد بیفزود نزدیک اوی، برآمیخت با جان تاریک اوی. چو با حاجبی شاه گستاخ شد، پرستنده خسروی کاخ شد. ز افسون سخن گفت روز نهان، ز درگاه و از شهریار جهان. ز نیرنگ و از تنبل و جادویی، ز کردار کژی و از بدخویی. چو زروان به گفتار مردی جهود، نگه کرد و راز فسونش شنود. بدو راز بگشاد و گفت این سخن، بجز پیش من آشکارا مکن. یکی جادویی بایدت ساختن، زمانه ز محبود پرداختن. که او را بزرگی بجای رسید، که پای زمانه بخواهد کشید. ز گیتی ندارد کسی را به کس، تو گویی که نوشین روان است و بس. جز از دست فرزند محبود چیز، خورش ها نخواهد جهاندار نیز. شدست از نوازش چنان پرمنش، که هزمان ببوسد فلک دامنش. چنین داد پاسخ به زروان جهود، که از این داوری غم نباید فزود. چو برسم بگیرد جهاندار شاه، خورش ها ببین تا چه آورد برا. نگر تا بود هیچ شیر اندروی، پذیره شوش خوردنی ها ببوی. همان بس که من شیر بینم ز دور، نه محبود بینی تو زنده نه پور. وگر زو خورد بیگمان روی و سنگ، بریزد همان در زمان بیدرنگ. نگه کرد زروان به گفتار اوی، دلش تازه تر شد ز دیدار اوی. نرفتی به درگاه به آن جهود، خور و شادی و راز به اون نبود. چونین تا برآمد بر این چند گاه، بدآموز پویان به درگاه شاه. دو فرزند محبود هر بامداد، خرامان شدندی بر شاه شاد. پس پرده نامور کد خدای، زنی بود پاکیزه و پاک رای. که چون شاه کسری خورش خواستی، یکی خوان زرین بیاراستی. سه کاسه نهادی برو از گوهر، به دستار زربفت پوشیده سر. ز دست دو فرزند آن ارجمند، رسیده به نزدیک شاه بلند. خورش ها ز شهد و ز شیر و گلاب، بخوردی و آراستی جای خواب. چنان بود که یک روز هر دو جوان،
ببردند خان نزد نوشین روان. بسر برنهاده یکی پیشکار، که بودی خورش نزد او استوار. چو خان اندر آمد به بالان شاه، بدو کرد زروان حاجب نگاه. چنین گفت خندان به مرد جوان، که ای ایمنی شاه نوشین روان. یکی روی بنمای تازین خورش، که باشد همی شاه را پروریش. چه رنگ است کاید همی بوی خوش، یکی چادری پرنیان زو بکش. خورش را جوان زود بکشاد روی، نگه کرد زروان زدور اندروی. همیدون جهود اندرو بنگرید، پس آمد چو رنگی خورش ها بدید. چونین گفت از آن پس به سالار بار، که آمد درخته که کشتی به بار. ببردند خان نزد نوشین روان، خردمند و بیدار هر دو جوان. پس خان همی رفت زروان چو گرد، چونین گفت با شاه آزاد مرد، که ای شاه نیکختری دادگر. تو بی چاشنی دست خوردن مبر، که روی فلک بخت خندان توست. جهان روشن از تخت و میدان توست. خورش گر برآمیخت با شیر زهر، بداندیش را باد از این زهر بهر. چو بشنید از او شاه نوشین روان، نگه کرد روشن به هر دو جوان. که خالیگرش مام ایشان بودی، خردمند و با مهر و خیشان بودی. جوانان ز پاکی و از راستی، نوشتند بر پشت دست آستی. همان چون بخوردند از آن شهد و شیر، تو گفتی بخستند هر دو به تیر. بخفتند بر جای هر دو جوان، بدادند جان پیش نوشین روان. چو شاه جهان اندران بنگرید، برآشفت و شد چون گلی شنبلید. بفرمود کز خان محبود خاک، برآرند و از کس ندارند باک. بر آن خاک باید بریدن سرش، نه محبود بادا نه خالیگرش. به ایوان محبود در کس نماند، ز خویشان او در جهان بس نماند. به تاراج داد آن همه خواسته، زن و کودک و گنج آراسته. رسید اندر آن کار زروان به کام، گه بود دید اندر این گاه نام. به نزدیک او شد جهود ارجمند، برافراختش سر به ابری بلند. بگشت اندر این نیز چند سپهر، درستی نهان کرده از شاه چهر. آشکار شدن افسون زروان و یهودی و کشته شدن هر دوان. چنان بود که شاه جهان کد خدای، به نخچیر گرگان همی کرد رای. بفرمود تا اسپ نخچیرگاه، بسی بگذرانند بر پیشگاه. ز اسپان که کسری همی بنگرید، از آن بر دو بر داغ محبود دید. از آن تازی اسپان رخش برفروخت، به محبود بر جان مهرش بسوخت. فرو ریخت آب از دو دیده به درد، بسی داغ دل یاد محبود کرد. چنین گفت کان مرد با آب و جاه، ببردش چرا دیوی ریمن ز راه. بدان دوست داری و آن راستی، چرا جست جانش رهی کاستی. نداند بجز یک خدای جهان، از آن آشکارا
درستی نهان. و از آن جایگه سوی نخچیرگاه بیامد چنان داغ دل با سپاه. ز هر کس بره بر سخن خواستی به گفتارها دل بیاراستی. سراینده بسیار همراه کرد به افسانه ها راه کوتاه کرد. دبیران و زربان و دستور شاه برفتند یک روز گویان براه. سخن رفت چنده ز افسون و بند، ز جادو و آهرمنی پرگزند. به موبد چنین گفت پس شهریار که دل را به نیرنگ رنجه مدار. سخن جز ز یزدان و از دین مگوی، ز نیرنگ و جادو شگفتی مجوی. بدو گفت زروان که نوشه بدی، خرد را به گفتار توشه بدی. ز جادو سخن هرچه گویند هست، نداند به جز مردی جادو پرست. اگر خوردنی دارد از شیر بحر، به دیدار گرداند از دور زهر. چو بشنید نوشین روان این سخن، برو تازه شد روزگاری کهن. ز محبود و هر دو پسر یاد کرد، برآورد شاه از جگر باد سرد. به زروان نگه کرد و خاموش بماند، سبک باره گام زن را براند. روانش ز اندیشه پردود بود، که زروان بداندیشی محبود بود. همه گفت کین مرد ناسازگار، ندانم چه کردن در این روزگار. که محبود بر دست ما کشته شد، چنان دوده را روز برگشته شد. مگر کیردگار آشکارا کند، دل مغز ما پرمدارا کند. که آلوده بینم همه زو سخن، پر از دردم از روزگاری کهن. همه رفت با دل پر از درد و غم، پراژنگ رخ دیدگان پر ز نم. به منزل رسید آن زمان شهریار، سراپرده زد بر سری جویبار. چو زروان بیامد به پرده سرای، ز بیگانه پردخت کردند جای. ز جادو سخن گفت و از شهد و شیر، بدو گفت هست این سخن دلپذیر. ز محبود از آن پس بپرسید شاه، ز فرزند او تا چرا شد تباه. و پاسخ سخن لرز لرزان شنید، ز زروان گنهگاری آمد پدید. بدو گفت کسری سخن راست گوی، مکن چاره و هیچ کژی مجوی. که کژی نیارد مگر کاری بد، دلی نیک بد گردد از یاری بد. سراسر سخن راست زروان بگفت، نهفته پدید آورید از نهفت. گنه یکسر افکند سوی جهود، تن خویش را کرد پر درد و دود. چو بشنید از او شهریاری بلند، همان در زمان پای کردش به بند. فرستاد نزدی مشعبد جهود، دو اسپه سواری به کردار دود. چو آمد بدان بارگاهی بلند، بپرسید از او گرم شاهی بلند. که این کار چون بود با من بگوی، ز دستی دروغ ایج من مای روی. جهود از جهاندار زینهار خواست، که پیدا کند راز نیرنگ راست. بگفت آنچه زروان بدو گفته بود، سخن هرچی اندر نهان رفته بود. جهاندار بشنید خیره بماند، رد و موبد و مرزبان را بخواند.
دیگر باره کردان سخن خواستار به پیش ردان دادگر شهریار. بفرمود پس تا دو داری بلند، فروهشته از دار پیچان کمند. بزد مرد دشخیم پیش درش، نظاره برو بر همه لشکرش. به یک دار زروان و دیگر جهود، کشنده برآویخت و تندی نمود. به باران سنگ و به باران تیر، بدادند سرها به نیرنگ شیر. جهان را نباید سپردن به بد، که بر بدکنش بیگمان بد رسد. ز خویشان محبود چندی بجست، کز ایشان بیابد کسی تندرست. یکی دختر یافت پوشیده روی، سه مردی گران مایه و نامجوی. همه گنج زروان بر ایشان نمود، همه هرچی بود آن مردی جهود. روانش ز محبود بریان بودی، شبی تیره تا روز گریان بودی. ز یزدان همی خواستی زینهار، همی ریختی خون دل بر کنار. به درویش بخشید بسیار چیز، زبان را پر از آفرین داشت نیست. که یزدان ببخشد گناهش مگر، ستمگر نخواند ورا دادگر. کسی کو بود پاک یزدان پرست، نیازد به کردار بد ایچ دست. اگر چند بد کردن آسان بود، به فرجام از او جان هراسان بود. اگر بد دلی سنگ خارا شود، نماند نهان آشکارا شود. اگر چند نرم است آواز تو، کشاده کند روز هم راز تو. ندارد نگه راز مردم جهان، همان به که نیکی کنی در نهان. چو بی رنج باشی و پاکیزه رای، از او بهره یابی به هر دو سرای. ساختن نوشین روان شارسان سرسان را. کنون کار زروان و مرد جهود، سرآید خرد را بباید ستود. اگر دادگر باشی ای شهریار، بمانی و نامت بود یادگار. تنی خیش را شاه بیدادگر، نیارد جز از گور و نفرین ببر. اگر پیشه دارد دلت راستی، چنان دان که گیتی تو آراستی. چو خواهی ستایش پسی مرگ تو، خرد باید ای تاجور ترگ تو. چنان کس پسی مرگ نوشین روان، به گفتار من دادی او شد جوان. از آن پس که گیتی برو گشت راست، جز از آفرین در بزرگی نخواست. بخفتند در دشت خرد و بزرگ، به آبش خور آمد همه میش و گرگ. میهان کهتری را بیاراستند، بدیهم بر نام او خواستند. بیاسود گردن ز بند زره، ز جوشن کشادند گردان گره. ز کوپال و خنجر بیاسود دوش، جز آواز رامیش نیامد به گوش. کسی را نبود با جهاندار تاو، بپیوست از هر سوی باژ و ساو. جهاندار دشواری آسان گرفت، هم از ساز نخچیر و میدان گرفت. نشست اندر ایوان گوهرنگار، همی رای زد با می و میگسار. یکی شارسان کرد در راه روم، فزون از دو فرسنگ بالای بوم.
بدو اندرون کاخ و میدان و باغ، به یک دست رود و به یک دست راه. چنین بود بروم اندرون چند شهر، که کسری بپیمود و برداشت بهر. برآورد از او کاخهای بلند، نبود در جهان نزد کس ناپسند. یکی کاخ کرد اندرو شهریار، بدو اندر ایوان گوهرنگار. همه سر به سر طاقها سیم و زر، بدو اندرون چند گونه گهر. یکی گنبد از آبنوس و زیاج، به پیکر ز پیلسته و شیز و ساج. زی روم و زی هند آنکه استاد بود، و از استاد خویشش هنر یاد بود. از ایران و از کشور نیمروز، همه کاردانان گیتی فروز. همه کرد بر گرد آن شارسان، که هم شارسان بود و هم کارسان. اسیران که از بربر آورده بود، زی بوم و زی جایی که آزرده بود، بدین شارسان اندرون جای کرد. دلارای را کشورآرای کرد. چو از شهر یکسر بپرداختند، به گرد اندرش روستا ساختند. بیاراست بر هر سوی کشتزار، زمینی برومند و هم میوه‌دار. گروگان که از کوچ آورده بود، ز گیلان و از هر که آزرده بود، از این هر یکی را یکی خانه کرد. همه شارسان جای بیگانه کرد. و از این هر یکی را یکی کار داد، چو تنها بود از کارگر یار داد. یکی پیشگار و دیگر کیشتورز، یکی آنکه پیمود فرسنگ و مرز. چی بازارگان و چی از دام پرست، یکی سرفراز و دیگر زیر دست. بیاراست آن شارسان چون بهشت، ندید اندران چشم یک جای زیشت. ورا سورسان خواند کسری به نام، که در سور یابد جهانجوی کام. جز از داد و آباد کردن جهان، نبودش به دل آشکار و نهان. زمانه چو او را ز شاهی ببرد، همان تاج او دیگری را سپرد. نخواهد تو را ماندن جاودان، بپرداز دل را ز کار بدان. چنان دان که یکسر فریب است و بس، بلندی و پستی نماند به کس. کنون جنگ خاقان و هیتال گیر، چو رزم آیدت پیش کوپال گیر. داستان رزم خاقان چین با هیتالیان. چنین گفت پرمایه دهقان پیر، سخن هرچه زو بشنوی یاد گیر. که از نامدارانی با فر و داد، به مردان جنگی و گنجی نژاد. چو خاقان چین کس نبود از مهان، گذشته ز کسری به گرد جهان. همه طالب رود جیحون ز چین، برو خواندندی به داد آفرین. سپهدار با لشکر و گنج و تاج، به گلزریون بود از آن سوی چاج. سخنهای کسری به گرد جهان، پراکنده بود در میان مهان. به مردی و دانایی و فرهی، بزرگی و آیین شاهنشهی. خردمند خاقان بدان روزگار، همی دوستی جوست با شهریار. به یک چند بنشست با رایزن، همه نامداران شدند انجمن.
به آغاز آن آشنایی نخست، همی از رد و موبدان رای جست. یکی هدیه آراست پس بی شمار، همه یادگار از دری شهریار. ز اسپان چینی و دیبای چین، ز تخت و ز تاج و ز تیغ و نگین. طرایف که باشد به چین اندرون، بیاراست از هر دری 100 هیون. ز دینار چینی ز بهر نثار، به گنجور فرمود تا 30,000. بیاورد و با هدیه ها یار کرد، 10 اشتر ز گنج و درم بار کرد. سخنگوی مرد بجست از میهان، خردمند و گشته به گردی جهان. بفرمود تا پیش او شد دبیر، ز خاقان چین نامه بر حریر. نبشتند بر سان ارژنگ چین، سوی شاه با 100,000 آفرین. گذر مرد را سوی هیتال بود، همه راه پر تیر و کوپال بود. ز سوغد اندرون تا به جیحون سپاه، کشیده رده پیش هیتال شاه. گوی غاطفر نام سالارشان، بر رزم اندرون نام بردارشان. چو آگه شد از کار خاقان چین، وزان هدیه شاه ایران زمین. ز لشکر جهان دیدگان را بخواند، سخن سر به سر پیش ایشان براند. چنین گفت با سرکشان غاطفر، که ما را بد آمد ز اختر به سر. اگر شاه ایران و خاقان چین، بسازند و از دل کنند آفرین. هراس است از این دوستی بهر ما، بدو روی ویران شود شهر ما. بباید یکی تاختن ساختن، جهان از فرستاده پرداختن. ز لشکر یکی نامور برگزید، سرافراز و جنگی چنان چون سزید. به تاراج دادان همه خواسته، هیونان و اسپان آراسته. فرستاده را سر ببرید پست، ز گردان چینی سواری بجست. چو آگاهی آمد به خاقان چین، دلش گشت پر درد و سر پر ز کین. سپه را به قاجار باشی براند، به چین و ختن نامداری نماند. ز خویشان ارجاسپ و افراسیاب، نپردخت یک تن به آرام و خواب. برفتند یک سر ز گلزریون، همه دل پر از خشم و سر پر ز خون. سپهدار خاقان چین فنج بود، همی با آسمان برزد از آب دود. ز جوشی سواران به چاج اندرون، چو گل شد به رنگ آب گلزریون. چو آگاه شد غاطفر زان سخن، که خاقان چینی چی افکند بن. سپاهی ز هیتالیان برگزید، که گشت آفتاب از جهان ناپدید. ز بلخ و ز شکنان و آموی و زم، سلیح و سپه خواست گنج و درم. ز ختلان و از ترمیز و ویسگیرد، ز هر سو سپاه اندر آورد گیرد. ز کوه و بیابان و از ریگ و شخ، بجوشید لشکر چو مور و ملخ. چو بگذشت خاقان ز رودی ترک،
تو گفتی همی تیغ بارد فلک. سپاه انجمن کرد بر مای و مرغ، سیه گشت خورشید چون پر چرخ. ز بس نیزه و تیغ‌های بنفش، درفشیدنی گونه گونه درفش. بخارا پر از گرز و کوپال بود، که لشکرگهی شاه هیتال بود. بیشد غاطفر با سپاهی چو کوه، ز هیتال گرد آوریده گروه. به جنگ اندر آمد ز هر سو سپاه، ز تنگی ببستند بر باد راه. یکی باد برخاست ز ابری سیاه، بشد روشنایی ز خورشید و ماه. درخشیدنی تیغ‌های سران، گراییدنی گرزهای گران. تو گفتی که آهن زبان داردی، هوا گرز را ترجمان داردی. کشانی و سغدی شدند انجمن، پر از آب رخ کودک و مرد و زن. که تا چون بود کاریان رزمگاه، کی را تابد آن گردشی خور و ماه. به یک هفته آن لشکری رزمجوی، بر اوی اندر آورده بودند روی. به هر جای بر توده‌ای کشته بود، ز خون خاک و سنگ ارغوان گشته بود. ز بس نیزه و گرز و کوپال و تیغ، تو گفتی همی سنگ بارد ز میغ. نهان شد به گرد اندرون آفتاب، پر از خاک شد چشم پران عقاب. به هشتم سوی غاطفر گشت گرد، سیه شد جهان چون شب لاجورد. شکست اندر آمد به هیتالیان، شکستی که بستنش تا سالیان. ندیدند و هر کس کز ایشان بماند، به دل در همه نام یزدان بخواند. پراکنده بر هر سوی خسته بود، همه مرز پرکشته و بسته بود. همه این بدین آن بدین گفت جنگ، ندیدیم هرگیز چنین بادی رنگ. همانا نه مردم بودند آن سپاه، نشایست کردن بدیشان نگاه. به چهره همه دیو بودند و دد، به دل دور از اندیشه نیک و بد. ز شمشیر و از نیزه و گرز و تیغ، تو گفتی ندانند راهی گریغ. همه چهره اژدها داشتند، همه تیر بر کوه بگذاشتند. همه جنگ هاشان بسانی پلنگ، نشد سیر دلشان ز رزم و ز جنگ. یکی زین اسپان نبرداشتند، بخفتند بر برف و نگذاشتند. خورش بارگی را همه خار بود، سواری نخفتی و بیدار بود. همه شب بجوز جستن و تاختن، تنی خویش در آتش انداختن. نبود و ندانست کس خواب و خورد، مگر دیو جوید از ایشان نبرد. نداریم ما تاوی خاقان چین، گذر کرد باید به ایران زمین. گریدون که فرمان برد غاطفر، ببندد به فرمان کسری کمر.
سپارد بدو شهری هیتال را، فراموش کند گرز و کوپال را. وگرنه خود از تخمه خوشنواز، گزینیم جنگاوری سرفراز. که او شاد باشد بنوشین روان، بدو دولتی پیر گردد جوان. بگوید بدو کاری خاقان چین، جهانی برو بر کنند آفرین. که با فر و برز است و بخش و خرد، همی راستی را خرد پرورد. نهاده است بر قیصران باج و ساو، ندارند با او کسی توش و تاو. ز هیتالیان کودک و مرد و زن، بدین یک سخن بر شدند انجمن. شغانی گوی بود فرخ نژاد، جوان و جهانجوی و با بخش و داد. خردمند و نامش فغانیش بود، که با گنج با لشکری خیش بود. بزرگان هیتال و مردان کین، به شاهی برو خواندند آفرین. شما محفل ادبی را از روی شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی شنیدید. تهیه‌گر خیرالله ابراهیم، منظم آواز معرفت خالق، صدا بردار برنای نظام. شاد و پیروز باشید.